از دستورای تکراری خسته نشدی؟ این دفعه جدید درست کن و ازش لذت ببر. با اکوکوک همراه باش. 4 عدد بادمجان احتیاج داریم. پوستشو بگیرید ولی کلاهکشو جدا نکنید. به این صورت چند برش روش ایجاد کنید، بعد برگردونید و چند برش سمت دیگش بدید. ببینید بادمجونا باید این شکلی بشن. 2 قاشق غذاخوری نمک رو داخل 3 لیتر آب حل کنید و بادمجونا رو داخلش بذارید. یه ظرف سنگینم روش بذارید تا بادمجونا توی آب و نمک فرو برن. بعد از 15 دقیقه از محلول آب و نمک خارج و با دستمال خشکشون کنید. سه عدد تخم مرغ و 2 قاشق چایخوری نشاسته ذرت رو خوب با هم مخلوط کنید. و بادمجونا رو کاملاً به این مواد آغشته کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. و بعداً داخل آرد سوخاری بغلتونید. همه رو به همین ترتیب آماده کنید و بادمجونا رو داخل روغن داغ بذارید. وقتی سرخ شد برگردونید تا سمت دیگرش هم برشته بشه. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. بفرمایید اینم از بادمجونای سوخاری خوشمزه‌مون. در آخر میتونید با کمی سس و جعفری خرد شده سرو کنید. حتی اگه طعم بادمجون رو دوست نداری، مطمئنم ازش خوشت میاد. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید، حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.